مهمان این قسمت از برنامه وضعیت قرمز علی همدانی است. اصولا در ابتدای برنامه یه نریشنی میگم، یه موضوع برنامه رو میگم، اما موضوع این قسمت از برنامه فعالیت‌های علی همدانی، عشقش به ایران و کارهایی است که در رادیو انجام داده، کارهای رادیویی است که انجام داده و تلاش میکنم که اصلا آقا دوست دارم یه طوری باشه که محوریت برنامه دست خود علی باشه، علی بیشتر از من صحبت کنه، اصلا علی از من مصاحبه بگیره و به هر حال همکار من، دوستش دارم، بهش ارادت دارم. آقا مهمان این قسمت از برنامه علی همدانی است. روزی نه چندان دور خواهم گفت اینجا آبادان است. علی جدیدن یه پادکستی رو شروع کردید، موضوع پادکستت چیه؟ در مورد چه موضوعاتی در این پادکست صحبت میکنی و آیا الان در رسانه‌ای کار میکنی یا نه؟ اصلا چرا از BBC اومدی بیرون؟ یکم در مورد این موضوعات صحبت کن، یکم خودتو پروموت بکن، تبلیغ بکن پادکستتو. چرا؟ چون که حق خودتوئه که در سینما رکس خودتو تبلیغ بکنیم تا بعد برم سراغ سوالات و مصاحبه اصلی برنامه. والا من جز اولین کسایی بودم که اصلا شروع کردم پادکست فارسی انجام دادن سال 2004 که میشه 1384-5. من وقتی دانشجو بودم در تهران به خاطر علاقه‌ای که به رادیو داشتم بدونی که اصلا کارش رو بلد باشم شروع کردم این پادکست رو. موقعا 2-3 نفر این کار رو میکردن، یکیش من بودم. و پادکستی که اخیراً شروع کردم، پادکست بامدادی، 6 صبح تهران، هر روز با بدبختی، بیچارگی، بیخوابی، کمخوابی، کمخبری، پرخبری منتشر میشه. کافیه که اسم من رو جستجو بکنید. موضوع پادکست در واقع خبرهای روز هستش، منتها به دلیل اینکه اعتقاد شخصیم هستش که این روزها با وجود کثرت رسانه‌هایی که وجود دارن خبرها گم میشن، بیشتر شدیم تحلیل تا خبر. من تلاش میکنم که خبرها رو اونطور که هست برم پیدا بکنم، جستجو بکنم، از این ور از اون ور، اونایی که نمیشنوید رو. خصوصا نمیخوام بگم خبر ویژه‌ای بسیار بسیار اختصاصی از اختلاس و فساد و آدمکشی‌های جمهوری اسلامی دارم، خیر. منتهای مراتب میرم خبرها رو اونطور که هست پیدا میکنم، جستجو میکنم و پخش میکنم هر روز 6 صبح به وقت تهران. چرا این کار رو میکنم؟ برای اینکه سالها این کار رو در قالب یک برنامه رادیویی مفصلی چشم‌انداز بامدادی انجام دادم BBC و تقریباً 8 سال شبها و صبحهای بسیاری رو نخوابیدم، بیدار بودم که این کار رو انجام بدم. اصولاً فکر میکنم رادیو یا صدای بامدادی بسیار مهم هستش از این جهت که به شنونده‌تون شما دید میدین که در طول روز دنباله آنچه بگردد که شما براش گفتید. در نتیجه پادکست من یه پادکست بامدادی 6 صبح تهران منتشر میشه. بیدار شدید، حوصله داشتید، اسم من رو اگر جستجو بکنید، علی همدانی، یا به انگلیسی یا به فارسی، میتونید تو همه پادگیرها، اپلیکیشن های پادکست پیداش بکنید، یا alihamedani.live اگه تشریف ببرید، اونجا هم انواع و اقسام لینک ها و اینا هستش، میتونید حتی فایلش رو هم دانلود بکنید. این کار رو با عشق انجام میدم، کسی پولشو نمیده، من از جای پولی نمیگیرم، تنها سرمایه‌ام عشقم هستش و راستش به هیچ چیز جز این که صدایی مستقل داشته باشم فکر نمی کنم. در مورد BBC سوال کردی. ببین من 21 سالم بود وقتی به BBC رفتم، 17 سالم اونجا تقریبا کار کردم، در داخل ایران و بعد در خارج از ایران. روزنامه نگاری رو از BBC یاد گرفتم. افتخار این رو داشتم که برای سرویس های مختلف BBC جدای از بخش فارسی کار بکنم. در یه برنامه‌ای مثل نیوز نایت کار کردم که یکی از مهمترین برنامه خبری اینجا در بریتانیا هستش. یه برنامه‌ای هستش که تحقیق میکنه روی خبرهای شنیده نشده. برای رادیوی 4 BBC کار کردم، برای BBC نیوز، اتاق خبر مرکزی BBC کار کردم. هر کاری که میشد رو در BBC کردم و فکر کردم شاید وقتش باشه که بیام بیرون از BBC، بدونم دارم چه که به سرم می‌ریزم. و در حال حاضر در یک رسانه غیر ایرانی، غیر فارسی زبانی بین‌المللی کار میکنم. اسمش رو بذارید بهتون یه ماه دیگه اینا بگم. الان نمیگم به دلایلی که نمیخوام بگم، به خاطر اینکه در خلاصه میترسم جمهوری اسلامی چوب تو کجا بکنه، چوب تو چرخ کاری بکنه که من الان دارم انجام میدم. حالا یه وقت هم دیدی چوب داخل نشیمنگار کرد، به هر حال جمهوری اسلامی یه چوبی داره که هر جا میکنه. نزن، به نظر من این حرف درست نیستش. نه، جمهوری اسلامی هر کاری میکنه و هر کار جان
ما نمیذاریم بکنه. ما نمیذاریم بکنه. باید بتونیم که اتحاد داشته باشیم، باید بتونیم که پول داشته باشیم، باید بتونیم که صدای یکدیگر رو بلند کنیم. همین صداهای کوچک مستقلی که الان داره شکل میگیره، این صداهایی است که باید اونقدر که عوامل جمهوری اسلامی اصلاح طلبها همیار یکدیگر هستن، صدای یکدیگر هستن، بچهای ملیگرا صدای یکدیگر نیستن، کنار یکدیگر نیستن. چند تا مهمیه ها. خوشم اومد محمد. ببین تو الان نمیگی بریم صدای اونا رو خفه کنیم، میگیم اونا صدا داشته باشن ولی ما هم اندازه اونا صدا داشته باشیم. ما قرار نیست علی صدای اونها رو خفه بکنیم، ما اصلا قرار نیست کسی رو حذف بکنیم. صدای طرف مقابل خفه کنن دیگه. ما قرار نیست صدای اونها رو خفه بکنیم یا حذف بکنیم. من بر این باور هستم که باید اون صداها حل بشه. به هر حال اونا بخشی از جامعه ایران هستن. ما که نمیتونیم بیایم که مخالفین خودمون، کسانی که مقابل ما ایستادن، کسانی که طرفدار جمهوری اسلامی هستن رو اعدام بکنیم یا تیربارون کنیم. قرار اعدام و تیرباران دیگه در ایران وجود نداشته باشه. صحبت کردم با یک روزنامه‌نگار، اون هم کسی که در حوزه صدا و رادیو کار کرده، خیلی لذت بخش. تیم پای برنامه رو قشنگ میتونه حفظ بکنه. من میتونم مثلا حرف نزنم و خودش کامل بیاد صحبت بکنه. جدا از این که صدای قشنگی هم داره، صدا قشنگه رو آوردم واسهتون. آقا نگاه کن، احتمال داره که این پادکست تو بخوای ویدیو کست بکنی یا همینجور پادکست میخوای ادامه بدی؟ ببین چون یه کار تمام وقت دارم این کار خیلی سخته. من علاقم به صدا هست، اما یادمون باشه که من جز کسایی بودم که جز اصلی ترین کسایی بودم که رادیوی فارسی BBC رو تصویری کردم. در نتیجه این کار رو هم انجام دادم. شاید روزی، نمیدونم، واقعا بستگی داره این که چقدر من دیگه بتونم بکشم که شبها تا بسیار زمان دیر باشم و انجام بدم. شاید روزی شاید روزی من یه خوب فکر کردم ادامه داره، ادامه نداشت. شاید روزی الان من باید شروع کنم. نگاه کن علی همدانی، در مورد کارهایی که در رادیو BBC کردی، جدا از تفکراتی که BBC داره، خب من کاملا BBC تفکر نداره. نه نگاه کن به هر حال صدای اجازه محمد تو گفتید، اجازه بده این حرف من رو هم بشن. BBC که آدم نیست که تفکر داشته باشه. ببین BBC بزرگترین خبرگزاری جهان. بندم نه در مقام دفاع از BBC هستم، نه در جایگاهش هستم، نه میخوام این کارو بکنم، نه اونجا کار میکنم. اما من مخالف این هستم که BBC رو صاحب تفکر بدیم. خبرنگاران اون 5-6 هزار تا خبرنگاری که اونجا کار میکنن، البته که دارای تفکر هستن، بهشون گفته میشه که تفکراتشون رو بذارن دم در بیان تو و کار بکنن. گاهی این کار رو نمیکنن. این تصویر دقیق تری هست از آنچه که اتفاق میفته. اما اعتقاد قلبیمه که استانداردهای خبرنگاری BBC یکی از بهترین استانداردهای خبری جهان هستش. دقتش، انصافش، اگر که دقیقاً انجامش بدی بسیار خوبه. اگر دقیقاً انجامش بدین، تکرار میکنم، اگر دقیقاً انجامش بدین بسیار خوبه. خب اینجا من یکم با خوشبختانه اختلاف نظر دارم. فکر می‌کردم اختلاف نظری نداشته باشیم داخل مسابقه، اما خوشبختانه اختلاف نظر دارم. اما اگه بذاری صحبتم کامل بشه، این که گفتم که BBC جهت داره، من بر این باور هستم که BBC جهت داره. بله، BBC جهانی استانداردهای خبری رو رعایت میکنه. در برخی از موارد هم خب به هر حال دیدیم که چند ماه پیش بود که چند تا از سیاستمداران بریتانیا اومدن BBC گفتن آقا باید حماس رو تروریستی معرفی بکنیم و اون قضیه که تروریستی معرفی نمی‌کنی مضحک. از طرف دیگه اما در مورد BBC فارسی که داریم صحبت می‌کنیم، BBC فارسی، قبل از اینکه بریم به BBC فارسی، همینجا من سیاستمدارای بریتانیایی غلط میکنن در مورد رسانه‌ها اظهار نظر بکنن. BBC بنگاهی است مستقل از سیاست‌های دولت بریتانیا. سیاستمدارها، صاحبان دولت مردان و دولت زنان بیجا میکنن، غلط میکنن، برای یک رسانه خط مشی تعیین بکنن در مورد اینکه آیا BBC باید یک سازمانی رو مانند حماس تروریستی اعلام بکنه یا نه. آیا باید بازبینی بکنه اون قانونی رو که در داخل BBC هستش که به هیچ سازمانی القاعده باشه یا حماس تروریستی نمیگه. این یه بحث جداییه. منتها چون حرف سیاستمدارای بریتانیایی رو زدی، بنده دوباره تکرار میکنم، از پادشاهش بگیر بیا تا پایین بیخود میکنن، غلط میکنن، در کار خبری یک رسانه مستقل دخالت بکنن. اینجا صحبت خودمو تحسین میکنم و صحبت علی رو تکرار میکنم. هر سیاستمداری غلط میکنه که در امور رسانه یا در کار رسانه صحبت بکنه. این که دارم تحسین میکنم دفاع کردن از BBC نیست. این به این خاطره که هیچ سیاستمداری هیچ قدرتی حق این رو نداره و نباید برای هیچ رسانه‌ای تصمیم بگیره یا چیزی بکنه. اونو داشتم مثال میزدم، نقض غرض نکردم. بعد در مورد بحث BBC فارسی، خب خیلی هاشون داریم میبینیم که جهتدار صحبت میکنن، جهتدار مصاحبه میکنن و یا اینکه رفتار میکنند اون تفکر رو بیرون در بذار و بیاد داخل رو انجام نمیدن. در نتیجه صدای مردم و صدای
ایران و ایرانیانی که کف خیابان ها هستند نیستند. دمت گرم از اینکه از رسانه‌ای که این همه سال خارج کار کرد. بذار من صحبتم تموم بشه. علی اجازه بده من صحبتم تموم بشه. بعد همینطوری نیستم، برای اینکه عمومی سازی نکنیم. خیلی از همکاران من در بخش فارسی بی بی سی صدای مردم هستن، هزینه بسیار زیادی دارن. اگر اشتباهی صورت میگیره، چه در بخش فارسی، چه در بخش سواحلی، چه در بخش افغان، چه پشتو، چه ازبک، اگر اشتباهی صورت میگیره، اشتباهی هست که فرادا انجام میشه و این رو نه به حساب همه بذارید نه به حساب اون سازمان بذارید. خب علی نگاه کن، علی فرادا انجام میشه. من یک مجموعه رو نگاه میکنم، یک مجموعه ای که صدای بخشی رو میخواد نادیده بگیره، مجموعه‌ای که میخواد صدای بخشی که بخشی از بدنه حکومت فعلی ایران هستن رو بیشتر بکنه، بیاد واضح‌تر بکنه، پررنگ‌تر نشون بده. این دیگه این نیست که بگیم نمیدونم تعدادی دارن این کار میکنن. اینو به هیچ عنوان ازت نمیپذیرم. من کار میکردم اونجاها محمد، میدونم تو کار میکردی، اما تو در حینی که داشتی کار میکردی چه بلایی داشت سرت میومد؟ در حینی که داشتی کار میکردی چه فشارهایی رود بود در مورد نمیدونم کارهایی که در مورد شهبانو فرا داشتی انجام میدادی، کارهایی که در مورد خاندان پهلوی داشتی انجام، به راحتی داشتی این کارا رو انجام میدادی؟ ناراحت هم نبودم. این دیگه به خودت ربط داره که ناراحت هم نبودی. البته این ناراحت هم نبودم خودش پیام خیلی زیادی داخلش. آقا سال آخری که در مورد، یعنی سالی که در مورد بی بی سی ازت داشتم، میتونم اینجا حرفی بزنم؟ انقدر ماشاءالله حرف میزنی. ببین یه نکته رو من بگم، فشار روی خبرنگار در وقت، ببین تو وقتی در یک سازمانی کار میکنی که همه خبرنگارن، با فکر تفکر طرف هستی، قطعا کار کردن سخته، آسون نیستش. اگر در اقلیت باشی سخت‌تره، اگر حتی در اکثریت باشی باز هم سخت‌تره، چون وقت بین اکثریت رقابت هست تو خودشون ها. ناراحت نبودم برای اینکه به فرنگی میگیم رول اوف لا، به خاطر اینکه قانون مداری وجود داره و تو میتونی هنوز بری و به اون قوانین مراجعه بکنی و از اون قوانین استفاده بکنی برای اینکه حرف درستت رو بزنی. من وقتی که خبرنگار هستم طرف هیچ حکومتی نیستم، طرف واقعیت هستم. این حکومت نه حکومت جمهوری اسلامی است، نه پادشاهی پهلویه، نه دولت آمریکاست، نه دولت بریتانیاست. حرف حق رو آدم باید بزنه. من تلاش کردم حرف حق رو بزنم. این حرف حق اگر در مورد خوبی هایی بود که در گذشته بوده، حرف حق بوده. چقدر واسه بیان این حرف حق شمشیر کشیدی، چقدر زجر کشیدی. بعد تعریف خبرنگار و روزنامه‌نگار، خب به هر حال 20 ساله که در رسانه دارم کار میکنم. وقتی در یک کانسپت قرار میگیری، اون سردبیره که واسط مشخص میکنه، اون اسپانسر. نه اسپانسر کیه؟ نه حالا شما تو در بی بی سی بودی که حالا اسپانسر نه، ولی خود در رسانه‌های دیگری که من بودم خب اسپانسر بوده. زمانی که فلان شخص رئیس جمهور امریکا شد، به همه ایمیل زدن که آقا از این لحظه بعد حتی در سوشال مدیاتون در مورد فلان شخص که رئیس جمهور امریکا شده به این دلیل که فاند ما رو فلان سازمان و نهاد دولتی امریکایی داره میده، شما دیگه حق ندارید در مورد این قضیه صحبت کنید. این مسائل هست. آقا بذار من جان واکنش شما چی بود؟ واکنش من کار خودم انجام دادم. آفرین. من کار خودم انجام دادم دقیقاً و رفتم در رسانه‌ای دیگه. آدمی میتونه اشتباه بکنه، یه دستورالعملی بده که ممکن اصلا دستورالعمل هم نبوده، ولی تو کار خودتو کردی به خاطر اینکه در دنیای آزاد زندگی میکنی. میخوای بگذریم از این بحث؟ آره بگذریم. آره فقط این سوال آخر ازت بپرسم، یه کلمه‌ای جوابشو بده. آقا از بی بی سی که اومدی بیرون، از بی بی سی اومدی بیرون که آیا کنار مردم باشی و صدای مردم باشی و بیشتر از گذشته بتونی صدای مردم کف خیابان باشی یا نه؟ من همیشه همین بودم، ادعایی ندارم، ولی همیشه همین بودم. همیشه. ببین اون موقعی که من در داخل ایران بودم، در بی بی سی، برای بی بی سی کار میکردم در داخل ایران با اسم مستعار و رفتم به یک گی پارتی، همون سالی بودش که گزارش درست کردم که صدای بی صداترین جامعه ایران باشم. احمدی، این همون سالی که آقای دکتر محمود احمدی نژاد فرموده بودن ما در ایران همجنسگرا نداریم. من جونم تقریبا این جمله رو بگم، این آقای دکتر محمود احمدی نژاد که تیکه انداخته، بعد فردا نیایید بگید نمیدونم داره حمایت میکنه یا احمدی نژاد داره پروموت کنه. دکترن دیگه، همه دکترن. آقای ابراهیم رئیسی هم دکتر شده بود دیگه، نه؟ ببین آره دیگه دکتر دیگه. چی بگم من؟ اینجوری باشه منم دکترم، تا دامپزشکم. عرض کنم که ببین من اون موقع فکر کردی کار آسونی بود جلو بازجو بشینی با لگد بزنه، به لگد میزد بهم. فکر کردی کار آسونی بود که بشنوی که میگن تو از MI6 در بریتانیا پول گرفتی که در ایران جمعیت مسلمانان رو کاهش بدی. این اتفاقا کردم. ببین من همیشه اگه حرف حق رو بزنی، ناخواسته یا خواسته صدای مردمی. از بی بی سی نیومدم بیرون که کاری فراتر بکنم. از بی بی سی اومدم بیرون، یک، راستشو میگم محمد، من رو درواسی با کسی ندارم، در درجه اول برای خودم اومدم بیرون.
برای اینکه میخواستم دنیای بیرون از BBC رو هم ببینم. من بلندگوی بزرگی در BBC در دست داشتم، جلومم 100 وجود داشت، منتها اینکه بگی اومده بودن منو به دیوار بسته بودن که کارتو نکنم، نه اینجوری نبود. راستشو میگم بهتون ها، گله داشته باشم میگم، گله نداشته باشم میگم. اذیت شدم، بله شدم. آدم‌ها و انسان‌هایی بودن در طول این چندین سال گذشته که اذیت کردن، بله کردن، اتهام نزدن. بعضی از آدم‌ها، همکاران خبرنگار اینور و اونور دنیا بله زدن، اما من کارمو کردم. بیرون از BBC اومدم به 2 دلیل. به خاطر اینکه تصور کردم اگر که من بتونم رویه کاریم رو در دنیای غیر فارسی زبان پیش ببرم، شاید بتونم صدای وسیع‌تر و گسترده‌تری داشته باشم در دنیای غیر فارسی زبان‌ها و بعداً بتونم ازش استفاده بکنم برای اینکه باز هم صدای بی صداها باشم. ببین تو دنیای ایران من رو می‌بینیم، من سالها تمرکزم روی افغانستان بوده مثلا. در نتیجه به این دلیل بوده خودم رو نگاه کردم که اعتقاد دارم. ببین تو هواپیما که سوار میشی، وقتی که میخوان اولش که میخواد پرواز بکنه میگن اگه که اتفاقی افتاد فشار هوا کم شد، اول ماسک اکسیژن بذار روی دهن خودت، بعد بذار روی دهن فرزندت. برای همه والدین این سخته، ولی دلیل وجود داره. برای اینکه اگه تو بتونی خودت رو نجات بدی، بقیه هم میتونی نجات بدی. من تلاش کردم که دید خودم رو بازتر بکنم، توانایی خودم رو شاید بتونم یک کمی بیشتر بکنم. بعد اون وقت از این توانایی میشه استفاده های مختلف کرد. هدف رو راست همین بوده. اوکی آش، به صداقتت احترام میذارم، هرچند که در مورد اون صحبتایی که در مورد BBC کردی باز هم میگم که به باور من BBC اصلا مقابل مردم کف خیابان ایران. حالا بخشی از BBC هر چیزی که هست اختلاف نظر شدید داریم. آقا تعریف تو از ملی گرایی لطفا به من بگو. ملی گرایی از نظر و دیدگاه تو چیست؟ یعنی مملکت تو بشناسی. ببین محمد، مهم نیست. یه چیزی قبل از اینکه پاسخ بدی، من در کنار تمام اختلاف نظرهایی که با علی دارم این رو بگم که آقا علی حمیدانی در حوزه رادیو خب تلاش‌های خیلی زیادی کرده. آدمی نیستم که از کسی تعریف بکنم، از افراد کمی داخل زندگیم تعریف کردم، اما علی جزء معدود افرادی بود که به بقای رادیو باور داشت و بر این باور بود که رادیو باید وجود داشته باشه. نمیدونم صدای رادیویی باید باشه. حتی برنامه رادیو آبادانی که الان من در مجله تصویری سینما رکس دارم واسهتون هفته 3 قسمت 4 قسمت دارم منتشر میکنم، اون کادر برنامه یه مقداری کادری است که علی سالیان گذشته در BBC را انداخت. وقتی که تصویری کرد اون قضیه رو با همراه همکارانش کپی برداری نکردم، یک کادر رادیویی که نرمال بود در جهان، منم از همون دارم استفاده میکنم. یک بار فکر میکنم 5 سال یا 6 سال پیش یا شاید بیشتر 7 سال 8 سال پیش بود، قرار بود که مهمان برنامه صبحگاهی علی داخل رادیو BBC باشم. تا ساعت 2:30 تونستم خودم رو نگه دارم. قرار بود ساعت 3 بامداد با من تماس بگیرن، 2:30 دیگه خاموش کردم، گرفتم خوابیدم. نمیتونستم نمیتونستم واقعا دیگه، در توانم نبود. در کل روز کار کرده بودم اون زمان، بیشتر از الان کار نمیکردم. الان روزی 14-15 ساعت دارم واسه مجله تصویری سینما رکس کار میکنم. اون زمان فکر میکنم حدوداً 10 ساعت 12 ساعت در طول روز واسه اون رسانه کار میکردم و واقعا دیگه نمیکشتم. ولی خب علی سالیان سال شبها تا صبح برنامه سازی میکرد و صبح هم باز مجبور بود که کار بکنه. علی الان تعریف اینو گفتم که یک پیشینه ازت بگم، حالا به هر حال متاسفانه خب ماها همیشه قضاوت میشیم دیگه، قضاوت های خیلی بیرحمانه و خیلی بی انصاف هم میام قضاوتمون میکنند خیلی وقتها. و افرادی مانند تو که میخواید آقا واقعیت ها رو بگید، نمیدونم فلان رو بگید، خب خیلی وقتها حتی از طرف آدم های خودی هم به اشتباه قضاوت میشید. آقا تعریفت از ملی گرایی بگو که من زیاد صحبت نکنم. ببین ملی گرایی نمیدونم چرا یه حالی شده این روزا تو ده خدا بری نگاه بکنی، یه تعریف داره، تعریفی که مردم فکر میکنن، یه تعریفی که بعضی از مردم فکر میکنن، یه تعریف دیگه. برای من ملی گرایی این نبود که برم خاکی کشور خودم لیس بزنم. برای من این بودش که برم ابعاد مختلفش رو در بیارم، بفهمم، یاد بگیرم، درس بگیرم ازش. ببین اگه میبینی که دارم مخصوصا فشارت میدم به عقب سر BBC، به خاطر اینکه از اون آدمایی هستم که بسیار عصبانی میشم وقتی که یه آدمی میاد جلو میگه که BBC انقلاب کرد. میگم آقا خانوم گوش بده، BBC که پا نداشت تو تهران یا در ایران یا آبادان بره شعار بده. نه شما مردم رو گول زدن. میگم آقا مردم که گوسفند نیستن که
آخه فکر مردم. نه شما در بی بی سی گفتین، اولا بنده نبودم، شما در بی بی سی گفتین که خمینی رو در ماه دیدین. اولا این دروغه. دوم این که اومدیم و یک دستگاه رسانه‌ای به شما گفت امشب بریم ماهو نگاه کنید، حالا خمینی که مرد رفت، چه میدونم ترامپ رو مثلا شما در ماه میبینید، شما باید باور بکنی؟ عقل شما کجا بود؟ ملی گرایی برای من خلاصه شده در دونستن گذشته، یاد گرفتن ازش برای اینکه آینده رو نگاه بکنم و همین بود که برام که کنجکاو بودم همیشه که بدونم به ویژه در تاریخ معاصر ایران در قرن 20 چه اتفاقی افتاد. ببین ما اگر ندونیم، یه مثال میزنم به نتیجه‌ای برسم. ببین ما اگر ندونیم که چطور شد موسیقی مدرن ایران، موسیقی پاپ ایران متولد شد، اون وقتشه که میریم به خاتمی اعتبار و امتیاز میدیم که موسیقی پاپ رو برگردوند. ولی اگر بدونیم ایران داشتیم که زنا نه به خاطر حکومت، به خاطر مردم، بخاطر این چیزی که تو ذهنشون بود جرأت نمی‌کردن روی صحنه بخونن، بعد یواش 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 همون خانوم‌ها رفتن روی صحنه خوندن. اون موسیقی متبلور شد، بهشون جایگاه، به افراد جایگاه داده شد. ببین تا اواخر دهه 30 خورشیدی ما به موسیقیدان میگفتیم مطرب. میدونید چی شد این کلمه عوض شد؟ فقط میخوام طرز تفکر رو ببینید. اون موقع ها در ایران کارمند اعتبار داشت. پسرم کارمنده، دخترم کارمنده خیلی خیلی بسیار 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 ارزش داشت، اعتبار داشت، پرستیژ داشت، شیک بود. آقای پهلبود که وزیر فرهنگ برای مدت طولانی وزیر فرهنگ بودن، ایشون مرداد پهلبود، تعریف میکردن، میگفتن که ببین ما برای اینکه بتونیم مطرب ارج و قرب اجتماعی بدیم که مردم بهش توجه بکنن، اومدیم رفتیم یک کلمه با وزن کارمند برای هنرمند درست کردیم، برای مطرب بهشون گفتیم هنرمند. گفتیم ما باید همه چیز رو اصلاح بکنیم، زبان رو اصلاح بکنیم. وزارت فرهنگ و هنر شروع کرد به تمام اون مطرب‌های پیشین که هنرمند شده بودن، خوانندگان درجه یک تراز اول مملکت ما بودن، به شاعرها، به ترانه شروع کردن حقوق دادن. اینا حقوق ثابت داشتن و این شد که اون هنرمندان فرصت کردن، وقت کردن که خلاق باشن و خلق بکنن و شاهکارهایی که هنوزه با گذشت 45 سال، بیش از 45 سال البته، که ازش 45 سال خفقان منظورم است که میگذره که ممنوع بودن، آثار دیگری هم تولید شد در این سالها. اون آثار هنوز ارزش داره، ما بهشون گوش میکنیم و هنوز لذت میبریم ازشون. ببین اگه تو این تاریخچه رو نداشته باشی طبیعیه که بگی بله وقتی آقای خاتمی تشریف آوردن موسیقی پاپ در ایران شکل گرفت. از کجاتون آوردین شما این حرف؟ نه بابا، زمانی که خاتمی اومد تلاش کردن که چون در این حوزه، در حوزه سانسور و مبارزه با سانسور، در این 12 سالی که دارم کار پژوهشی میکنم، در حوزه موسیقی هم خب کارهای خیلی زیادی کردن، مسابقه دیگه بود. مثلا این جمله رو بگم، زمانی که خاتمی اومد تلاش کرد که صداهای کپی صداهای اورجینالی که مردم تشنه بودن، مردم دوست داشتن گوش بکنن رو جایگزین بکنند که در اون قضیه هم موفق نبودند و نتونستن، چون اورجینال اون قضیه ابی و داریوش و اینا وجود داشتن، حضور داشتن. بگو عزیزم، بگو تا سال آخرام هم بپرسم. آره دقیقاً. ببین من رفتم اینو مثلا برام مهم بود، وقتی از هنرهای نمایشی حرف میزنیم، ما اگر ندونیم خانه اپرای تهران تالار رودکی چطور شکل گرفت و فقط ساختمونش که نبود، یه فرهنگی هم درست شد، سازمان‌های متفاوتی، سازمان بالای ملی ایران، سازمان ملی فولکلور ایران، سازمان ملی اپرا، همه اینا رو شکل دادن که اون خانه اپرای تهران تالار رودکی که نفهمیدیم چطور شد اسم گذاشتن تالار وحدت شکل بگیره. تو نمیتونی برای آینده فکر کنی، تو نمیتونی برای آینده خلق بکنی، تو نمیتونی برای آینده خلاق باشی، تو نمیتونی برای آینده آرزو داشته باشی. برای من ملیگرایی دانستن گذشته است که چراغ راه آینده ما بشه. برای من ملیگرایی افتخار افراطی نه، ولی مفتخر بودن به چیزی هست که هستیم. منظورم از افتخار افراطی هم باز ادبیرا به من ندید. منظورم از افتخار افراطی افتخاریه که بدون پشتوانه دانش و علم باشه. مفتخر باشیم به چیزی که هستیم، مفتخر باشیم به مسیر طولانی که طی کردیم، شکست خوردیم، پیروز شدیم، برای اینکه بتونیم در آینده افتخارات بیشتری رو تولید بکنیم. ببین محمد، نسل تازه ایران که عاشق موسیقی غربی هستن
علیرغم تلاش‌های جمهوری اسلامی شاید ندونن فرانک سیناترا مثلا در ایران آمده خوانده. یعنی صحنه‌ای رو ما داشتیم که یک خواننده بزرگی مثل فرانک سیناترا بیاد و درش بخونه و شنونده داشته باشه و هزاران نفر برن اونجا بشینن گوش بکنن لذت ببرن. خب اگر ما این رو ندونیم اون وقت آرزو نمیتونیم بکنیم. اون آرزو بیشتر شبیه به یک رویا میشه، رویای دست نیافتنی. نه، ما این چیزا رو داشتیم، گذشته درخشانی داشتیم. اگر به عقب‌تر بریم ما صاحب فرهنگی هستیم که این فرهنگ بلزات سیاسی است، جنگ کرده، جنگیده برای حفظ هویتی به نام ایران. یعنی شما اگه عقب برید به فردوسی برسید، به حافظ برسید، به سعدی برسید، به خیام برسید، به بابا طاهر عریان برسید، همه اینها مبارزه کردن. ببین تو شاهنامه فردوسی رو نگاه بکن، چطور با قلمش، با زبان فارسی، با قصه های خیالی تونسته فرهنگ ما رو، زبان ما رو با وجود سالیان سال اشغال توسط تفکر، توسط مذهب، توسط آیین، توسط آیینی که ریشه اشغال‌ها و تجاوزهای دیگه شد برای ما نگه داره. نوروز رو ببین محمد، تو این نوروز قشنگ رو ببین. ما ملت ایران ملتی هستیم که خیلی سریع هویت خودمون رو با هر چیزی که شده، با یه سبزه شده، با سفره 7 سینی که شاید تو خارج از ایران 7 تا نباشه 6 تا باشه سنجت پیدا نکردیم هم نگه داشتیم، به خاطر اینکه داریم به خودمون میگیم گذشته ما چه شکلی بوده. حتی اون چپ جهان وطن هم سفره 7 سین میذاره. این اسمش ایرانه، این اسمش ایرانیه، این اسمش ملیگراییه. هر کس شیوهی داره. برای من ملیگرایی همون موسیقی ایرانیه که من در متروی لندن گوش میکنم وقتی که به سر کار میرم. برای من ملیگرایی وقتیه که واژه بازار رو که میشنوم با افتخار میگم راستی میدونستی این واژه فارسیه؟ اینا ملیگراییه. ممکن رو مخ و اعصاب بعضیا باشی. آقا ما داشتیم با یکی حرف میزدیم، آقای آمریکایی فرمودن که شاید چون از ایران میای تو زیاد شرابا رو نشناسی. گفتم آقا وایسا، کجا تو میری؟ کجا بودین شما وقتی ما 5000 سال پیش شراب رو اختراع کردیم؟ کجا بودین وقتی زکریای رازی مفهومی به نام الکل رو آورد؟ ببین اینا رو تو باید در دریچه ذهنت داشته باشی، اینها رو باید در دریچه ذهنت ذخیره بکنی که هر جا لازم شد خرج بکنی. افتخار افراطی که صحبتش رو کردم اینه که تو بگی من ایرانی‌ام خیلی خوشحالم اینا، ولی ندونی چرا. بدون چرا. برای اینکه وقتی که تو خودت رو مسلح میکنی به اون استدلاله که میتونی مبارزه بکنی. زنده بود. من چند دقیقه صحبت بکنم و بعد سوال آخرم رو ازت بپرسم تا کمتر از 10 دقیقه دیگه وقت داریم. در مورد این که گفتی که تلاش می‌کنی منو در مورد بی بی سی به عقب برونه، من عقب رفتنی نیستم، چون که به هر حال همکار هستیم، سالیان سال هم با هم دیگه داریم کار می‌کنیم، یکدیگر رو میشناسیم، تفکرات رو میشناسیم. در مورد اون موضوعی که برگشتی گفتین، من خیلی‌ها میگم بی بی سی انقلاب کرد، منم مثل تو فکر می‌کنم که اون حرف چرند به هر حال باید به شعور مردم احترام گذاشت. در اون زمان آقا تفکرات چپ مد بوده دیگه، کشور رو دادن به باد دادن، به فاک دادن کشور رو و به اینجا رسوندن ما رو. اتفاقا بارها من خودم به کردار در برنامه‌های متعدد گفتم آقا ملت رو گوسفند فرض نکنید. وقتی که مردم میگن کف خیابان‌های ایران الان دارن میان نام خاندان پهلوی رو فریاد میزنن، نام شاهزاده رضا پهلوی رو فریاد میزنن، سعی نکنید صدا رو خفه کنید، صدا رو نادیده بگیرید. این صدا همون صدای واقعی ملت کف خیابان هاست و باز هم به کرات گفتم اگر امروز مردم هوشیار نباشند دوباره اتفاقی خواهد افتاد که چند دهه بعد آیندگان این دفعه دیگه به جای بی بی سی میگن ایران اینترنشنال نمیدونم انقلاب کرد. چرا؟ چون ایران اینترنشنال رهبرسازی کرد، اومد از فلانی رهبر ساخت و اینجور مسائل. برگردم به مصاحبه. در مورد بحث در مورد موسیقی هم که صحبت کردی، یه برنامه مفصل و یعنی مختص موسیقی در حوزه خبر و جامعه با علی همدانی در آینده خواهم گذاشت، چون به باور من جمهوری اسلامی تونسته سلیقه موسیقیایی مخاطب رو عوض بکنه. علی احتمالاً دیدگاهی متفاوت تر میتونه واقعا 100% نوحه کردن دیگه. ببین بله دقیقاً. حالا این بحثو نگه دار خالی برنامه مفصل با هم دیگه در موردش صحبت خواهیم کرد، چون بودم فکر کنم 2 سال خورده 3 سال در حوزه همین بحث مداحی و موسیقی مداحی و عوض کردن سلیقه موسیقیایی کار کردم و به هر حال علی تجربه خیلی بیشتری داره در این حوزه. علی و بهزاد بلول در حوزه موسیقی خیلی کارها کردن، خیلی افراد رو معرفی کردن به جامعه ایرانی. آقا این بحث آرزو هم که گفتی، نمیدونم من هیچ
هیچ وقت آرزو، یعنی یه مصاحبه سالیان گذشته 14 سال 15 سال پیش با ناصر تقوایی داشتم، صحبت از آرزو و اینا، اومد گفت من هیچ آرزویی ندارم، چون بر این باور هستم که آرزوها برای نرسیدن هستن، من هر چیزی رو که بخوام باید بهش برسم، در نتیجه آرزویی ندارم. اما در مورد نکته پایانی که گفتی که نمیدونم ما کجا بودیم و فلان، آقا من با این قضیه که کجا بودیم مشکل دارم. من میگم تا زمانی که در این واژه، در این جمله بمونیم که کجا بودیم و چی داشتیم، در جا میزنیم. ما باید دیروزمون رو نگاه کنیم، خود رو بشناسیم و بدونیم امروز هیچ چیز نداریم تا بتونیم فردامون رو بازسازی کنیم. البته محمد فکر میکنم من با تو هم عقیدم، من چی بودیم چی شدیم و اصلا این تفکرات بریزیم دور. من دارم میگم که مثل هر علمی، مثل هر دانشی، باید پیشینه رو دونست، امروز رو فهمید تا فردا رو ساخت. من اعتقاد قلبیم هستش که ما در یک روزی که مصیبتمون تمام بشه واقعا لازم نیست از صفر شروع بکنیم. ما یه پیش زمینه هایی رو داریم، باید بریم کتابا رو باز بکنیم، خاک بگیریم، گردگیری بکنیم و ببینیم که از کجا به بعد رو میتونیم. یه سری تجربه ها در مملکت ما شده و از اون تجربه ها باید درس گرفت. میدونید چی میگم؟ من منظورم صرفا همین بود. من مطلقاً چی بودیم چی شدیم دردی رو درمان نمیکنه، نمک به زخمه. زنده باد. پس اینجا با هم اختلاف نظر نداریم، زبونم نچرخید. الان سال آخری که از دارم آقا، در سالیان گذشته در رادیو، در حوزه گذشته ایران آگاهی بخشیدن به جامعه در مورد خدماتی که شهبانو به جامعه فرهنگی و هنری ایران کردن، کارهای خیلی زیادی کردی. در مورد خاندان پهلوی کارهای خیلی زیادی کردی. حالا کاری ندارم که چقدر نمیدونم فشار بوده، با رضایت این کارو کرد، یعنی سردبیرات اجازه دادن، به اون مسئله اصلا کاری ندارم. با این کارهای ارزشمندی که به اسم تو منتشر شده و صدای تو و یا تصویر تو بر اون کارها بوده که در راستای ایرانگرایی و پرداختن به خاندان پهلوی بوده، وظیفه شهروندیت بوده، وظیفه رسانه‌ایت بوده، یا حالا یه کاری رو همینجوری انجام دادی؟ 3 دقیقه در مورد این صحبت کن، بعد من 1 دقیقه صحبت میکنم و بعدم برنامه رو جمع کنیم. بفرما. سردبیر که اجازه نمیداد که چیزی پخش نمیشد. ببین، جدای از وظیفه ملی و میهنی، وظیفه رسالت کاریم بوده. من واقعا احساس کردم که باید قصه هایی رو گفت که باید گفت. یه بخش به سوالم اضافه کنم. چقدر فکر میکنه رسانه که در جهان امروز رسانه ها الان عملا همین سوشال مدیا رسانه تعریف میشن و شبکه‌های تلویزیونی رسانه‌های سنتی و کلاسیک هستن دیگه، به باور من چقدر فکر میکنی رسانه در معرفی چیستی و هستی هویت من و تو ایرانی اهمیت داره؟ این به بخش دوم سوالم اضافه شد. بسیار زیاد. نه بسیار زیاد. ببین، برای اینکه رسانه‌هایی که به ویژه از بیرون از ایران پخش میشن دارن به فضایی پخش میشن که پر از دروغه. یعنی اون رسانه‌هایی اگر ایران کره شمالی نشد به خاطر این بودش که پیش از دوران انقلاب ضد سلطنتی جامعه مدنی شکل گرفته بود، رسانه ها وجود داشتن، خیلی از اون محتواها موند. بعد از انقلاب ما با رسانه‌ای به نام نوارهای ویدیویی و VHS باهاشون آشنا شدیم و بعد همونها خوراک رسانه های بعدی شدن. البته رسانه هایی که از برون مرز پخش میشن اگر نبودن شاید یه چیزی شبیه کره شمالی یه کمی شاید خفیفتر ما داشتیم. قصد البته باهات هم عقیده هستم. در مورد شهبانو به ویژه من باید بگم که چند تا نکته وجود داره در مورد شهبانو، به خاطر اینکه انقدر کارهایی که انجام شده مختلف بوده و اسم ایشون همه جا هست و فقط هم اسمشون نیست، اثرشون هستش. به خاطر اینکه بدون ایشون خب مملکت وجود داشتی که یه سمت سوی دیگه میشد بره. تأکیدی که بر فرهنگ ایران شد، بر هنر ایران شد، به خاطر وجود شهبانو بود، به خاطر سلیقه شخصیشون بود، به خاطر دانششون بود، به خاطر این بود که دنیا رو میشناختن و به خاطر اینکه آرزو برای ایران داشتن. خیلی مهم هستش. من بیش از این که تلاش بکنم که کارهای شهبانو نیاز به بنده و شما نداره برای اینکه گفته بشه، من تلاش کردم که هویت‌ها یا پدیده‌هایی رو نشون مردم بدم که شاید نمادش نمیدونستن. وقتی از خیابون حافظ رد میشن و تالار رودکی رو میبینن بدونن که پیش زمینش چی بوده، چطوری بوده به وجود اومده. وقتی که من با هایده چنگیزیان، نخستین زن حرفه‌ای بالرین صحبت کردم، برام مهم بود که قصه ای رو بگم برای همه اون بچه‌هایی که دختر و پسر یواشکی در سالن‌های زیرزمینی میرن رقص و باله یاد بگیرن. اگر من رفتم انقلاب 57 رو به شکل‌های مختلف بهش پرداختم، برای من در اون کار اهمیت این بودش که روایتی رو بگم که حکومت سعی کرد یه شکل دیگه‌اش رو بگه و در ضمن مردم نشون بدم که در 48 ساعت باقی مانده از یک حکومت وقتی داره گذار انجام میشه به حکومت دیگه‌ای چه اتفاقایی میفته. این درس باید گرفت. این بخش از تاریخ رو باید آنطور که هست دقیق ثبت کردش. من وقتی که از پارک ها گفتم، مثلا پارک هایی که در ایران وجود داره، این پارک ها خودشون سبز نشدن که یه دونه پارک
بعد از این انقلاب 57 وجود داشت که پارک قرآن شنیدم درست کردن 4 تا درختم کاشتن، اما پارک به معنایی که در اروپا ما می‌بینیم، اینجا در شما در جنوب عالی در بروکسل، بنده اینجا در لندن، در نیویورک، در فرانسه، اگه می‌بینیم یه پارکی به اسم پارک شاهنشاهی یا ملت، پارک فرح یا پارک لاله، پارک سایی، پارک شفق، اینا همه یه پدیده‌هایی بودن که با یه فکری پشتشون رفت درست شد، مثل کامیونیتی سنتر، مثل انجمن‌هایی بودن که در دل شهر به وجود اومدن که هم شهر نفس بکشه، اکسیژن داشته باشه، هم مردم بتونن دور هم جمع بشن. ببین این قصه ها مهمن، به خاطر اینکه من اعتقاد دارم جوون امروز ایران اگه این قصه ها رو بدونه صاحب ایده میشه برای فردای ایران. تکرار میکنم، اگر کاری کردم هیچ چیز نبود به جز اینکه تلاش کردم حقیقت رو پیدا بکنم، حقیقت رو ببینم و خوشبختم. محمد تو نمیدونی باعث خوشبختی منه و خوشبختی منه که این افتخار رو داشتم که با آدم‌هایی هم کلام و هم زبان شدم، قصه هاشون رو شنیدم که تاریخ مملکت ما رو ساختن، مملکت ما رو از یک سطحی که امروز عکسای سیاه‌سفیدش اومده بیرون به یک از زمان قاجار به یک سطح دیگه‌ای رسوندن و ازشون یاد گرفتم. من در دانشگاه این افراد، از دانشگاه داستان‌ها و قصه‌ها و تجربه‌های این افراد فارغ التحصیل، امیدوارم روزی بشم، اما بسیار بسیار آموختم. این که گفتی که محمد تو نمیدونی، اتفاقا من خیلی خوب میدونم خوشبختی در معاشرت با آدم ها، در صحبت کردن با آدم ها یعنی چیه، چون که بخش زیادی از زندگیم رو در همین خوشبختی بودم، در خوشبختی مالی و اقتصادی و اینجور چیزها نبودم، در خوشبختی همین معاشرت هایی بوده که با این گونه افراد و با نویسندگان و هنرمندان نامدار ایرانی داشتم به واسطه شغلم و به واسطه اون پیشینه ادبیاتی که دارم. علی در ابتدای صحبتاش گفت که پادکستی که داره کار میکنه از جای پول نمیگیره و فلان و نمیدونم مستقل هست و اینها. خوب میدونید که مجله تصویری سینما رکس هم هیچ اسپانسری نداره تا این لحظه. اسپانسر مجله تصویری سینما رکس خود تک تک شما هستید و به باور من تا زمانی که اسپانسر شماها هستید من خیلی راحت‌تر میتونم کار کنم. چون صدای شما هستم. هر لحظه که شما بدونید که من دارم رام و اشتباه میرم و صدای ملت و ملیت هم دیگه نیستم، دیگه حمایت نمیکنید، رسانه زمین میخوره. در نتیجه من لذت میبرم از اینکه شما تک تک شماها اسپانسر برنامه من هستید، با لایک هایی که دارید میکنید، با اینکه در سوشال مدیا خودتون به اشتراک میذارید، اونهایی که بیرون از ایران هستن پایین سوپر چت و تانکس رو میزنن و میتونن از برنامه حمایت مالی بکنن، و یا کسانی که از طریق پیپال کمک میکنن، اونهایی که از طریق پیپال بخوان کمک بکنن میتونن که داخل اینستاگرام یا توییتر دایرکت بدن تا مشخصات پیپال رو بهشون بدم. قبل از که علی یک دقیقه صحبت پایانیش رو بکنه، آقا افتر پارتی نمیدونم بعد از جلسه و اینها هر جای جهان بودید، اگر علی همدانی هم بود سعی کنید که با علی هیچ جا نرید. چون که رفتنتون با علی و اونقدر بهتون خوش میگذره که احتمال داره تا 24 ساعت بر نگردید به مکانی که باید میبودید. علی صحبت پایانی هر چی داری بگو بابا. من یک بار دیگه میخواستم ازت تشکر بکنم از اون حرفای کلیشه‌ای. آره خیلی کلیشه‌ای. شنوندگانت پادکست من رو هم گوش بکنن، شاید دوست داشتن، شاید هر روز بهش برگشتن. حرف آخرم اینه، بیایید فضایی رو برای هم ایجاد بکنیم که هممون دور هم احساس امنیت بکنیم. مهم نیست من چی فکر میکنم، مهم نیست محمد تنگستانی چی فکر میکنه، مهم نیست مسیح علی نژاد چی فکر میکنه، مهم نیست شاهزاده رضا پهلوی چی فکر میکنه. مهم اینه که یاد بگیریم به حرف هم احترام بگذاریم. آزادی بیان تا جای آزادی بیانه که ما به همدیگر، به حق آزادی همدیگه احترام بذاریم. این رو تمرین بکنیم در طول روز. و من ایمان دارم و این جمله رو هم وام میگیرم از زنده یاد سعید قائم مقامی فقید، من ایمان دارم که وضع اینطوری نمیمونه و ملت ایران، مردم ایران، جوانهای امروز ایران در اون خواسته‌ای که دارن پیروز خواهند شد، چون حق با تک تک مردم ایرانه. مهم این است که صدای ملت باشیم، مهم این است که صدای ایران رو بلند و بلندتر کنیم. مهم این است که بدانیم که ما ایرانیان بجز یکدیگر هیچ کس رو نداریم. مهم این است که به بقای ایران فکر کنیم. مهم این است که رسم الخط زبان فارسی، پرچم ملی ایران و تمامیت ارضی ایران اولویت باشه برای تک تک ماها. به باور من فردای ایران رو تک تک ماهاست که قرار بسازیم. هیچ حکومت و هیچ نمیدونم رسانه‌ای نمیتونه فردای ایران رو برای من و توی ایرانی بسازه. ما خودمون هستیم که میتونیم. نمیذاره برنامه رو تموم کنم. بفرما علی بگو. و این نکته رو میخواستم بهتون بگم که حرفی که زدی بسیار مهمه. آینده ایران رو از امروز باید بسازیم، نذاریمش برای آینده. آخوندا کی میرن گزاره اشتباهیه. آخوندا بال ندارن که.
اگر ما میخوایم تغییر ایجاد بکنیم، اون تغییر از امروز توسط ما ایجاد میشه. اگر ما بتونیم فقط روی یک نفر دور و بری های خودمون اثر داشته باشیم، اون وقتی که تغییر ایجاد میشه. این اثر لازم نیست بریم در گوش طرف مثلا بگیم مرگ بر خامنه‌ای، مرگ بر خامنه‌ای، حالا اونم میگین، ولی اگر که یک نفری یک حرفی زد، حرفی به نظر شما درست نبود، وقتی اون گفتمان رو شکل بدین، وقتی که پای حق بایستید، اون وقتی که آغاز کردیم، شروع کردیم تغییر رو ایجاد کردن. تغییر رو تک تک ماها ایجاد میکنیم، از تو خونمون شروع میکنیم، از تو اتاق خوابمون، از تو دستشویی، از تو خصوصی ترین لحظه های زندگیمون شروع میکنیم و میبریم به جامعه. ببخشید محمد، رادیو چی هم تا ابد میتونم برات اینجا حرف بزنم. میدونم خوبیش هم همینه که با موقعی که با بچهای رادیو، تلویزیون و همکاران روزنامه‌نگار و روزنامه‌نویس خودم مصاحبه دارم، خب همیشه برنامه خیلی طولانی تر میشه. در پایان فقط میتونم بهتون بگم که آقا لایک کنید، کامنت بذارید، در سوشال مدیا خودتون به اشتراک بگذارید و از همه مهمتر آقا، رهبرسازی غرب فردای ایران من و تو رو نمیسازه. فردای ایران من و تو رو خودمون میسازیم و اون رهبرسازیایی که غرب داره میکنه، از داخل لپ لپ آدم در میاره و اینها هیچ کدوم نمیتونه فردایی برای من و توی ایرانی بسازه. جانم فدای ایران، جانم فدای تمامیت ارضی ایران و رسم الخط زبان زیبای فارسی. این زیبا از لحاظ آوایی و اینجور چیزها بود. آقا جنگ زده تک تک شما هستم. ملت ایران بی قضا بلا باشید. ملت ایران مرواتون به همه روزه. جنگ زده تک تک شما محمد تنگستانی هستم، شاعر و روزنامه نویسی که به زودی زود در شهر خودش آبادان و کشور خودش ایران برای شما برنامه خواهد ساخت و در ابتدای هر برنامه خواهد گفت اینجا آبادان است. این نکته رو بگم ملت، این لهجه ها، این گویش ها هویت ملی من و توه. هیچ کس حق نداره هویت ملی من و تو، خرد فرهنگ های من و تو رو بخواد مسخره بکنه یا تحقیر بکنه. این لهجه ها و گویش هاست که ایران ما رو ساخته. دمتون گرم. وعده ما آبادان، کواترا، خونه ننمینا. خلاص. علامتی که همتون میشنوید اعلام خطر یا وضعیت قرمز است و معنی و مفهوم آن این است که حمله هوایی انجام خواهد شد. محل کار خود را ترک و به پناهگاه بروید.